دوستان کالا سلام. این بار قصد داریم 3 مدل از جنجالی ترین گوشی های ورژن گلوبال با دوربین 64 مگاپیکسلی کمپانی شیائومی رو با هم مقایسه کنیم. می نوت 10 لایت، ردمی نوت 9 پرو، ردمی نوت 8 پرو. نظر شما در مورد این 3 مدل چیه؟ اگه تجربه استفاده از هر کدوم رو داشتید، نظر خودتون رو در قسمت کامنت بنویسید. در قدم اول آنتوتوی خشمگین ما میزان جون و یا امتیاز هر 3 مدل رو نشون میده. اما در عمل چی؟ پس با ما همراه باشید و ادامه مقایسه رو از دست ندید. از می نوت 10 لایت شروع می کنم. زیبا، خاص، متفاوت، خوش‌دست و قدرتمند. نمایشگر، آمولد و منحنیه. طراحی ارگونومی و انحنای نمایشگر با پنل پشت کاملا متقارنه و حسه پرچمدار رو بهتون میده و این طراحی واسه دوستداران پرچمداران سامسونگ کاملا آشناست، خصوصا اینکه حسگر اثر انگشت روی پنل جلو قرار گرفته. اما ردمی نوت 9 پرو طراحی بروز، رنگبندی جذاب، متفاوت و قدرتمند. سطح نمایش IPS LCD و بزرگتر از 2 مدل دیگه است که تراکم پیکسل خوبی هم داره و حتما باید با 2 دست ازش استفاده کنید. رنگ‌ها رو به صورت پیش‌ورس کمی سرد نشون میده و حسگر اثر انگشت هم کنار گوشه قرار گرفته. نوت 8 پرو هم با چیپست گیمینگ قدرتمند هنوز جزو بهترین میانرده‌های دنیاست و توی همه تست‌های ما سربلند بیرون اومده. اگرچه کمی دلخور به نظر میاد، چرا که بعد از یه دوره طلایی حکومت بر سکوی بهترین میانرده‌های دنیا احتمالاً به زودی برادرش جاشو میگیرن. در کل می نوت 10 لایت صفحه نمایش خیلی بهتری داره و رنگ‌ها رو سرزندون جذاب نشون میده. پنل پشت و جلو در هر 3 مدل از گوریلا گلاس 5، ولی وقتی حرف از طراحی باشه، خب برادرای ردمی نوت 8 پرو بروزترن. نظرتون در مورد دوربین چیه؟ برای شما هم مهمه؟ موافقید که از دوربین شروع کنیم؟ اول عکس‌های نمای داخلی رو بررسی می‌کنیم. تصاویر هر 3 گوشی از نظر جزئیات در یک سطح هستن. اما رنگ‌ها در می نوت 10 لایت واقعیه. ردمی نوت 9 پرو هم همون طیف رنگی رو کمی جذاب‌تر کرده و ردمی نوت 8 پرو هم درجه رنگ رو خیلی بالا برده. حالا همون تصویر رو در نور کم می‌بینیم. هر 3 گوشی نزدیک به هم عمل کردن، اما با زوم روی سوژه و کمی دقت کیفیت بهتر ردمی نوت 8 پرو خودش رو نشون میده و به راحتی میتونید جزئیات بالاتر ردمی نوت 8 پرو رو ببینید. اما در عکاسی بدون نور هر 3 گوشی خوبن. ردمی نوت 8 پرو دیافراگم یا جذب نور بهتری داره و ردمی نوت 9 پرو تصویر جذابتری گرفته. بریم سراغ تصاویر شب که در این عکس ردمی نوت 8 پرو و ردمی نوت 9 پرو خیلی به هم نزدیکن و اگه بخوایم خیلی حساس باشیم با زوم روی درخت و نرده‌های ساخت اون متوجه میشیم که باز هم ردمی نوت 8 پرو جزئیات رو بهتر ثبت کرده. در تصویر پورتره اونقدر گوشی‌ها به هم نزدیکن که واقعا نمیشه بینشون یکی رو انتخاب کرد و میشه گفت هر 3 در یک سطح عمل کردن. تصاویر بعدی که در هنگام غروب هم گرفته شده جزئیات نزدیک به هم رو نشون میده. ردمی نوت 8 پرو تصویر واقعی رو ثبت کرده و 2 گوشی دیگه کمی درجه سچوره رو بالا بردن و اگر همون صحنه رو با زوم 10x گوشی‌ها بگیریم، عکس می نوت 10 لایت خیلی بهتر و شفافتر از 2 مدل دیگه است. در عکس روز بازم انتخاب سخت میشه و من فکر می‌کنم ردمی نوت 8 پرو امتیاز بالاتری میگیره، ولی خب اینم بدونید به خاطر نزدیکی کیفیت لنزها ما حساسیت زیادی در انتخاب عکسامون داشتیم. بریم سراغ تست جذاب اسلو موشن. در این تست هر 3 گوشی لحظه ترکیدن بادکنک و پخش انفجاری آب رو که با چشم قابل مشاهده نیست رو به خوبی نشون دادن. برای گرفتن این صحنه هممون حسابی خیس شدیم، البته من بیشتر از بقیه. راستی اگر ایده جالبی برای گرفتن اسلو موشن دارید حتما نظر خودتون رو با ما به اشتراک بذارید. در تست ویدیو هم ردمی نوت 8 پرو تصویری بدون لرزش و واقعی ثبت کرده و استابلایزر گوشی ردمی نوت 9 پرو هم خیلی روون و عالی عمل کرده. اما در تصویر می نوت 10 لایت کمی لرزش حس میشه. بریم سراغ تصاویر سلفی. راستش روی تصاویر سلفی هم بازم کیفیت اونقدر به هم نزدیکه که من واقعا متوجه تفاوت خاصی بینشون نشدم، ولی خب شاید بشه چند درصدی به ردمی نوت 9 پرو امتیاز بیشتری داد. یه نکته رو در نظر بگیرید که دوربین ها به حدی به هم نزدیکن که اختلافشون خیلی به چشم نمیاد و اگه بخوام خیلی سختگیرانه بینشون قضاوت کنیم، ردمی نوت 8 پرو کمی بهتر از 2 مدل دیگه است.
قبل از اینکه به مرحله بعدی مقایسه بریم، بذارید از سایت فروشگاهی 19 کالا بگم. سایت 19 کالا یکی از برترین مراجع تخصصی و فروشگاهی کشوره که شما میتونید در سایت نقد و بررسی کارشناسانه و تصاویر 360 درجه گوشی ها رو ببینید و حتی با شبیه سازی رابط کاربری با گوشی مد نظرتون کار کنید و نهایتاً با انتخاب کارشناسانه خرید خودتون رو از سایت ما با قیمت مصوب و خدمات عالی انجام بدید. ما سرعت شارژ و مصرف باتری ها رو هم بررسی کردیم. تست فست شارژ مدل ها رو در شرایط یکسان انجام دادیم و باید بگم عملکرد می نوت 10 لایت تحسین برانگیزه و بعد از 30 دقیقه 45%، ردمی نوت 9 پرو 32% و ردمی نوت 8 پرو 28% شارژ شدن. در تست مصرف یک ویدیو مشابه رو با میزان نور و صدای متوسط پلی کردیم و بعد از گذشت یک ساعت می نوت 10 لایت با 4% کمترین و ردمی نوت 8 پرو با 16% بیشترین مصرف شارژ رو داشتن و ردمی نوت 8 پرو هم با 8% بین این دو مدل قرار میگیره. با نصب یک بازی با گرافیک بالا، سرعت و قدرت پردازنده ها رو به چالش کشیدیم و شما میتونید میزان گرافیک و فریم ریت این بازی رو در قسمت تنظیمات ببینید. می نوت 10 لایت و ردمی نوت 9 پرو بازی رو با گرافیک و فریم ریت خیلی بالا اجرا میکنن و اگر گرافیک رو روی های تنظیم بکنید میتونید با حداکثر میزان فریم ریت بازی کنید. به طور کلی این دو مدل بازی رو با گرافیک بهتر و سرعت بیشتری ران میکنن. می نوت 10 لایت باز هم نسبت به دو مدل دیگه بهتره و مطمئنم که گیمرها هیجان بیشتری رو با این مدل تجربه میکنن. بریم سراغ نتیجه. اگر از طرفداران سری نوت هستید، من بهتون پیشنهاد میدم برای یک بار هم که شده سری نوت این برند رو امتحان کنید، چون امکانات خیلی خوبی رو با قیمت مناسب در اختیار شما میذارن. ردمی نوت 8 پرو یکی از بهترین میانرده‌های سال گذشته بوده و عملکرد عکاسی فوق‌العاده‌ای داره. از طرفی می نوت 10 لایت و ردمی نوت 9 پرو جدیدترند و قطعا نرم افزار و سخت افزار بروزتری دارند و عملکرد باتریشون هم عالیه. می نوت 10 لایت هم از نظر طراحی پا رو فراتر از مرزهای متداول گذاشته و بسیار جذاب ظاهر شده. بعد از دیدن این مقایسه شما کدوم مدل رو انتخاب کردید؟ حتی اگر قصد خرید گوشی رو ندارید، باز هم نظرتون رو بگید، چون نظر شما برای ما مهم و ارزشمنده. راستی یادتون نره ما رو تو شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید.